بخوام بزازم بکنه احتیاج مال خمس Nascimento faz cabra lá na lista. ستایش درس رو بخونیم سعی بگوید واسه تنکرت حتی لباسه به بوست هستیم نه؟ سر اینه سر اللي طبعا بوسسي Olhando para mim, não é que está? فاطمة قم صوتي على خبري
خانم امپراتور هم تازه تشریف آورد در دستور میرو صوبزی در خلافزی چرا ولی نیسان نبود ماشین رو بشه میرو هری خیلی کارشی وسیلتی ساختمون بیاره نمیرینه ولی تمام حدود یه ماه در رو در بیستوده نیترام بیام برستر تو زنم سیچی یک کاری پیش برسیم داخل یه شهری ده نیترام دوباره برگردم گاز طرف من خداحافظی فاطمه که وضعیت آرزو اصلا حضور مدرسه خداحافظی چه باید بیام بیا بیام بیا بقیله دو تا گوش بیام بیا فاطمه عزیزان قشنگ درستون رو بخونیم خب تمیز گوشت معلم می‌دونیم درس در خون تیاد زاد برستی خب که معلم رو بتویت آینده سی خوش بسازی عزیزان خب بیان چی فستینه ده؟ ستایش باسته چه دارید؟ دست دیگر عزیزان تازه چی برید؟ کتابت هم در نام روزی چه دیر ستایش؟ دانس بریم بخواد عزیزان ما jag har sett det ska nästan. Lite. Ja, inte såna nej. Säker? Säker. Ja. طبعا تشكنا اتسنا هنا يوري الزيرو بكيخا هنا يوري خب تشش بالا تشش آفرين خوش كده 16 بالعزيزو حواست بداشت بخير بهتر تمیز درستون رو بخونید خب گوش محلی میتونید خلافز. سلامت دویرم سنتمه تا چفشت تکی مفاد عزیزان بیا بیا استفی بیره بکشو Tatlı gazeli ızın. Bezeli. Evet. Bakın güzel. Verdi durumu. Tam moda tamamlandı. Tamam, kazansit azizim. نه هلا ما بتعزي خاطر
بیا. فاطمه لیوانگا مثلا امروز مدینه گره وان چند لشته میرو در اختیارمش چند روز دم باد بریم کاشیله بیاریم مثلا خیلی به درد میخوره خیلی زایل کمک میچی من بدترین شرایط هم پشت موبی من اگه چند روز کار دارم شاید هم طول بکشه دنه تره چند مدت بیاری سرمون بزنه فکرم کارش خیلی واضح بی واقعا همه چیز خوبه درست سر کمیدونی واقعا خیلی خوبه من استرسی دارم نید دستی نید کاش همیشه میتونه دنه یا واقعا کور بیچه زندش زیر پیدا سچه داشتید پیدا سیدن خیلی حالیش نیست اصلا هرچی مدینه اگه دوست داره آنها میخواد باش زندگی کنه و بازم میتونشون نیست انا خواد زیان تا کور پیش بره با هرچی مدینه دوستش نمیاره هر روز سراغ شوره انا خواد سن ثابت کنه اما مطمئنم مدینه دنی بخشش این همه در حقش بدی چه دوستی درام این خونه درستایش کامل واقعا در نبود صدیقه رفته دنبال صدیقه یا رفته داخل شهر سراغ طلا نماکن رفته من نباید همه راحتی به همه چی بگذارم باید حداقل
کاری کنم تا حداقل شب دست بیارم. بخش Ben de bile. شما کار بزنید ممنون خدا Fatma son tane gel. Güvenliğe hazırım. Buraya. Davet tahtının üstüne ve arka diyorum. Gel bak. Evet. Yapış, az yapış. Hadi kaçtaklar. یا الله سلام علیکم یا الله خدا بیخبر اومدیم. من تامین داخل نانه. نده شما شوی شده هاشون زنی شودون سلام علیکم سلام علیکم خوبی؟ خوبی سلامتی؟ وقتی این خبر نظام تو بینیم نه خاصی کلیپ هم داخل. بیخبر اومدیم. باشه. یالا. زمان چشیم دست دادن دست دادن دست دادن زمان چشیم فرما وقتی نظام تو بینیم خواهشی کنیم tak tu jak tak to سلامتی شوش die schat sikinin در خبر Wat we doen nu juist niet zelfs nog. En kan je er al verhaal net al toen nee. Ja, al verhaal ja. Ik heb wel echt wel goed. Ja, misschien die ben goed. Zit ze? Misschien tot wie? نمیدونم جریانش خیلی پیچیده یه اتفاقات صندل پیش موبی که با مادرم ازدواج کنده با هم ازدواج چیه یا وفاقش خیانت الان خیانت چه؟ یعنی خواستی داده می قرار اصلا جدا باشه برای چیزی جفت کنه تا سرکرانه بزار کنه تا اطلاق مش بسونم اصلا نیه او به درستمونه اعتماد کنه بچستیده خیلی از مادرش داشت کن خوش خراب چیه به اون خیانت چیه بازار چون فرمستان اومد که مرچون خیلی مرد خوبی بیتستوری والا آیمان همین کشتی چیزی مردم خوبی دلت بطوری
نه چه همه زندگیش اشتباه کنه. الان زیاد یا اشتراکی کنه که اشتباه چون بو اشتباه ما نیبش کنش اون نفرات بلاف مادر هم چه شاید زندگی میتونه و بید شما باید تو بهتر درش کنی. لفاتی چه باید نامنیتی فعلا نمو مستقبلی علاوه رو بست و دوا و پیوند آبگاه یا علاوه مرقی رو بستم نای مدت کم هندس نمیبید دوباره اومد انو مزنام رو بید چون داخل زندان دوباره کارش رفت آزاد شدی من دوباره یازدی بود چون میخوام بیام برای جرمانسه زندگی مو هم نبخن مسئله کنم باش هم نبخن من بیشتر شاید زندگی دوستی رو بیام به هر کسی بود مشکلات زندگی درنه که نمیستم بچه شیرین بخریم ده مسئله ما باید سمت بزنیم دست خالی نه نه دست درنه که نه من چند استری بزنیم تو ازمان خیلی ممنون فاطمه همه خیلی میمنگاری نه دست در ممنون دست نگیرم بخیری برخط تو آوردین شو دست تو درنه که نه فاطمه خانم چیه در تحصیلات درس اجتماعی رو بگید در هنوز داره درسی خوندیم من امتحانات بدامی چند تا داشتم امتحاناتم فعلا یه دو سه تاش دار یه چند تایدشم یه سر بوده باد برای انشاءالله موفق استداره کنه خود بردا تماشا دست درنه کنه تو خبر دادین سر پیش امام مزیلو با مادران و آقا فرهاد گفتیم تا فاطمه خانم تحصیلات که ممکنه و به چند مدتی بهش فرصت بریم پیش کنیم و چند مدت خیلی هم اتفاق داخل زندگی ما افتاد ما تصمیم گرفتیم بریم مزیلو و بریم از توسینه تصمیم گرفتیم راشم خیلی هم مهندس یه سرطانه و زیره و سی فاطمه و چه میخوام تصمیم جوانسی برو خیلی میخوام آیندهش رو بسازم ولی ما قبول نکردیم ما چون شوسترا در اجازه روش داریم در تایی چه دیروز دوباره زهرا با برادرش هنو برن چون که با مامه اصخوی کنیم و مرسی فاطمه دوباره من باشو برخورد کردم و در پرشو چه مدن در اسم فاطمه تصمیم خشه اجاری خواد خوش تصمیم میتونه ازدواج کنه تصمیم خشه خواد دست اندامه برید حق با خشه مده دخالت نکنام زندگیش البته مهم نظر فاطمه خانمی این فاطمه خانم خاصی زندگیش چه تصمیم بگیره آدم خوش تصمیم بیزاره جواب نبید میخوام چه شاید زندگی میتونه بگم هرچی فاطمه الان دیگه تصمیم با فاطمه خانمی الان ما قبل وزیرو فکر اون دیگه جوابی ما نه دیگه فکر اون جواب تو منفی زیادن دوم وزیرو نه خب شرم بخم تازه چون فرمستم آرام خیلی خوبه اعتماد دارم خوبی هست من موافقم ولی تصمیم با فاطمه خشحتی خوش تصمیم رو چیزی آیندهش حالا فاطمه خانم تی بوچه دست ادامه روی چه کنی؟ من تازه توی خانواده خوبی ولی آقا فراد کار خوبی با تو نچه ولی سر خیانت چی نه حالا من مش بسونم به کار باش نروید از خونه بیرونش چردونی من این چند سال تلاش کنم چردم به درسم ادامه دارم چند تا امتحان موندنه تا منم دانشگاه قبولی میام انشالله درست کنم کاریش و ما پیچیم پاستگاز چی میتم در دلم استردیم نه خیلی عمره
ولی ما رشد چدیم چه اعتماد ایش کنه رشدیم ما هم خاطر اعتماد هم نکنیم. منتظر بریم هم گفتیم به خواستم هم چه سوار بود که مشتم چه سیمی ساختمون چند بار یه وسیله و سیمو من خیلی شناختش دارم اعتمادش دارم شاید همی بتره فاطمه خوشبخت کنه و زنده ایش بدید خب خیر امتحان تبلیغات باش مشکلی نداری. الان من هم مشکلاتی داخل زندگی کسی میخوام رو بگم خیلی مشکل داخل زندگی کسی با آقا فرهاد و یه همسایه دوریم بلی چند مدت هم تا تفیشت کنیم و سعی کنم این مشکلات رو دیگر برطرف کنم چه مشکلی فردا داخل زندگی پیش نیاد. همین فکر کنیم صبح مشکل رو درستن نراشته بود ولی من هم چند مدت سعی کنم که مشکلات هم بتونم برطرف کنم صبح مشکلی سیمو پیش نیاد سی زندگی میاد هم باز هم چند روز بهت فرصت دیدیم منتظر تیم بودیم تصمیم بگیریم. دست بدم خاطر سویده خواهد ما خیلی من زحمت نچشی ولی راست شبه خیلی چند مدت شدیش ماده هیچ خبری مانه چون که ماده در مهم از اینجا شما هیچ خبری مانه ما پیش مفشیدیم که فاطمه خانم جوابش منفی ریش نیست به ما بوده ما پیش کنم چی؟ حالا دوباره دم مشکلاتی پیش اومد گفتیم برای آخرین بار بیایم پذیرو بیم نظر توست الان من پذیرو حالا یه 3 سال تا امتحان دارم در چه شکلی خیلی تلاش شده بازم بهش فرصت دیدیم تا این امتحان چبری باید مشکلات زندگی من برطرف کنم منتظر تو دست بدم پس میتونه بشاریم تو ما هم با باشم ما هم ولی دستیم با فاطمه خشر فاطمه خوش بله چون که دستیم باید بتونستی زنده ایش باید خوش تصمیم اینجا باشه حالا فاطمه خوشم شاید بینه بیتمده هم چکه بدونش شاید مقصد دوری سختی بزره بمون مثلا یه خورده پیچی کنه میخوام درس نبکنه آینده ایتنا بسازم یا طوری نیست ادامه بده هم امتحانش هم ما موافقی باش خیلی عمله میزار سی فاطمه رو ما قبول چلیم ما ایزم درسش خبرمونه چی یا نمایی من بچین خواستگارم هستش حالا مهم نظر فاطمه خانمه خب چون که ما خیلی با هم زندگی کنیم صبح مشکلی داخل زندگی رو پیش نیاییم چند روز بازم بهش فرصت دیدم که پیش شکلی بعد جواب حالا این مشکلی نیست و خیلی من دست در نکنی خرد نه ببینید بایا اینو خوب میدیم ها هم بزرگ جوی بایا سمت شب یه فاطمه خانم رو بزنم چش شبه واقعا به بوی زنده شد مهری؟ نه خسنم حالا اگر فاطمه خانم بیاد تا باید صحبت کنم تا چلم باید صحبت دارم خاطمه باید خیلی برنه تو کن نه بیرون بهتری آواش بهتر جرم حالا فاطمه خانم تو چه نظرت چنه؟ جواب ایمانت چه بدی؟ من الان داخلم تو گفتم چی چند سال خیلی تلاش کردم و جای برسم آینده خودم بسازم الانم امتحان متمم نکردنه فعلا درسم ادامه حالا خواهشت کنم هست زودتر ما هم ازله داریم میخوام عروسی کنیم که ما تنهاییم باید شما هم هر زودتر سرسامون بجاره عروسی کنیم خواهشت کنم هست زودتر هم تصمیم تبجه جواب ایمان بشه تا امتحان الان تمام کنم موقع جواب
بعد خبر ممکنی تا ما هم دست پام را جمع کنیم. اما کلا تمرکزم رو درس نمیکنم که تصمیم بگیرم یا بخوام فکر کنم. حالا اون شنبه هم درس بخونی هم امتحانات بری چه برای دانشگاه. من فکر تکم که ما خیلی زندگی از نو بسازیم. هم شام زن بسونیم. هم با هم زندگی کنیم. هر چیز زودتر جوابی ما نبرید بهتره. شما هم به فکر بوییم چه در دونسته بوییم چه در هیچ خواستگاری چی نراستید. هر چیز زودتر جوابی ما نبرید. حالا تصمیمت چنه؟ فکر میکنم امتحان نکنم استاد. یعنی جریان چه؟ یه با پستش اومد داخل. الان فاطمه با او خانم داره در صحبت کنه. یعنی اینو چه جریانه باز؟ میکنه بس خواستگاری بود بازم. نسکنم به نظر بهتر این خبر خوشحال کننده نوازم بستایی کنم. نه یه همه چی بی خبر رو بیره. این جریان رو به این سلام خوبی؟ سلام ممنون. کورنی؟ بازنشی؟ خیلی هم واجبه. الان فکر کنم داخل خونه مدینه بازن یا یه خواستگاریه اجو فکر کنم یا یه بسته یه ای خیلی و سر بزن. باز دوباره حرف خود رو بگی؟ هیچ مشکلی ندارم. خیلی باور کنی خیلی باور میکنی. الان من رفتن داخل خونه یه خانمیه با پسرش میره. الان هم اومد رفتن داخل خوش پسرش. الان بازم بیرون ما داخل مسیرام نزدیک خونه هم رسید مورو کسی نیدم با شدت باید برخوردی کنم. الان هم خواستم با خبرت کنم همه چی بی خبری. ما داخل مسیرام قد کن. اصلا یه مرد قدر منه نونه زنده چه حسیش اینی کنم. میدونم باید سید ثابت کنم چون مدینه و فاطمه هیچ اهمیتی بهش نیرن. این مسائل هم هیچ یعنی در کارش میخواش راحت باید بفهمید چه اونو اهمیتی بهش نیره کاریش بشه. آدم مگهش کارش باید انجام بره. من انجام دام تا خوش من خواب باش تو بخورد کنم مشکل خوش خواستر موقع برسید خواستر موقع نرسید ولی میدیرم که ما رسید بینو نه خوبه چی تنها خد میوانه؟ دست در نکنه خرکن. اونه بیکابه و نارمی داخل کارشان سفارشتان قضا ولی خد دست در میکنه نکنه خرکن. نگاه آقا نصیب نمیدی؟ خانستیننده دیروز خرابوزی چرا؟ سکار؟ به ترمده تر میکمه چمو چه؟ ده دیروز ولی ماشین شمیره نکو تایه مدتی میتونم بیام یا مشکلی سیم پیش بره همراه عملیه شهید میتونم بیام حالا هم باش این دست در نکنه. در نکنه. ما اگه تا امتحانه نبرم جواب نگم همطوری نیستیم. امتحانه چه درس شد. شب بشینین الان؟ اصلا خیلی نشسته. الان بشینین؟ الان تصویر با خواهشی کنیم دست در نکنه خیلی
یخشون من خوشحالم بازم منتظر تو میمونیم. باشه فاطمه ده هر شما فاطمه خوش که همونه باش. سلامت خواهش کنیم دست زنه کنیم بخشیم سلام. خوبی؟ سلامتی؟ خوبی خاله؟ سلامت. کوی؟ ما همه دیگه خواستگاری. خواستگاری چی؟ خواستگاری فاطمه دختر مدینه خانم. سی چی؟ مادر پدرشی. مهندس سیدی. خواستگاری سی چی؟ سی میشارم. بازازه چی میرو؟ وای ما چند به دتومه خواستگاری ده جواب بی خود میره. با اختیار چی میرو؟ بازازه چی میرو؟ وای ولی ما خیلی چند وقتومه که ایره میدیدیم. اشتباه کردی اصلا. تو تا با ما صحبت کردیم ما با تو پدری فاطمه ام. تو با ما صحبت کردی؟ ما تونه میشناتیم چند وقتومه من نمی‌تونم. ما تماس برام نکرد چیزی بجوری؟ مدینه خانم در موضوع دم استعمال شما و انگوزه یا همه سینگونو شده که نه چیزی رو ما اصلا این سموراشون اصلا تا نه باز آشنایی دارم نیست. من با مدینه خانم صحبت کردم. چی راه به شما نشون داد شما میته مدینه؟ بعدا من با آشنا و بیرون. کسی داخل این خونه با شما تماس گرفت چون منی رو؟ حقیقت ما بگون. نه هیچ که تماس هیچ که با شما تماس نگرفت. شارم خوش که دختر مدینه نخواهید چند وقت نگفتیم پدر فاطمه کورنه با صحبت کنیم تماس بگیریم. نظرش بپرسیم. قبلا چون میپرسین که داخل زندانه. یه مشکلی داریم خیلی طلاق بسونیم. حالا در نو جریان تو چی بی؟ پرس چی گفتی مهندس سید از ما خیانت چیدی در هیچ حقی داخل زندگی خیانت مربوط به خم خانواده‌ام بچه‌م زن بچه‌م الان دخترم اختیارشم مال خمه خواستگار داره فعلا قصد ازدواجم باشه سیناره بخوام ازدواجم بکنه اختیارش مال خمه سراغم دارم سیش خواستگار یارم سیش نبینم که از باردیه ایرو مزامو بون یا بیان ایزاد مزاحمت کنین یا اصلا همسون صحبت کنین پیدر مدینه خانم چی گو که خواستگار نه که پدرش یه خواستگار بی خود چه دور ما خواستگار داره دور مال من خواستگار داره قبول نکرد نه بفرم بار آخر تو بو هر چیزی هم بی باید با ما صحبت کنیم دور من خواستگار داره اختیار شما آره بفرما بچه تنالا ایما با مدینه صحبت چه بی خود صحبت چه مدینه بفرم چند روزه جواب بی خود چه دوار مال من اختیار شما من آقا بفرم حالا بازم یه صحبت بفرم بدون از ازم هیچ زمان دیگه وارد حیات ما نبون بفرم چه خبر میرو؟ اینو بازازه چی من رنده داخل اتاق؟ بازازه چی من برندو بیرو داره چی آدرس داده اینو؟ از طریق چی یا آقا و مادر شما رنده مدینه؟ چی مالهی چی ببید تو نوی آقا با مادر شما رو بید مدینه صبح تا حالا از زیان چه بید؟ نه رفتیم در تو پدرشی باید زیانه تو دونسته بود اینا چطور دونستن؟ فاطمه صبح مثلا یا آقا چطور دونست با مادر شما این رو خواستگاری؟ خواستگار میریم؟ تعجب هر روز یه خواستگار جدید یاسی فاطمه واقعا تعجب شما دو نفر نقش نداشتین؟ نه ما نقش نه مطمئن بود که نقش نداشتین؟ اگر فاطمه بخواست عروسی بچرده فکر داشت داداشی خوش سر آشکار نیرم اصلا شما به هیچ عنوان یا آقا و مادرش نشناسین؟ نمیشونن چه نمیشناسیم شانه من چی دیرم شن نشناختمش اما تعجبی که خواستگار بید چی بیرم زینم دیریشون؟ یعنی تنو نیستی؟ خواستگار مرسی دختره زینم چی بیرم؟ ها؟ نه من خبر ندارم نشناسم شن یادتونه خوب دوتات باز کردید فعلا چی رو موندگاریم تا چند روز آینده چه بچه‌ای به دنیا بیایه تشریفش مشخص بویه دور من خواستگار داره خواستگارش هم انتخاب بویه از قبل صحبت کردم باش اختیارش هم مارم حواستون رو کامل زنبین اگه دخالت داشتیم یا دخالت کردیم یا فهمستم اینو منی رو اطلاع نریم چیزی فهمستیم مورد مشکوشی دیم من اطلاع نریم زفت تزیر باید برسن
ولی خواستگار تو حواست اختیار دیار مال خمه به هیچ کم مربوط نیست. الان تو باید در جریان بگیش هر خواستگاری چیزی من هر اهمیت هم نیره گوش تو کن راه هم نزن خیلی دلداری گوش من یه لحظه هر اتفاق مشکوشی دین اطلاع نرین از ایری کم تو سر باید هر چیزی بی با هم در میون بینیم باید من خواستم باید دینه و فاطمه بگو چی بتونه در میونه نه ایما ایفهمی؟ دوار ما ایما هیچ خواستگار کاری نیست جریان اختیارش هم مال خمه نبینو یا اختی دخالت داشته بود حواستون زن باید دارم یعنی راستی خواستگار مسیش؟ من نیستم خواستگارم یه خانمی با پسرشون من رفتیم داخل بعد من با سید تماس شد گفت اینو نشناسی من خونه مدینه بسی الان میگه خواستگار واقعا نیستم خواستگار تو زنگ زدی سید؟ من داخل خونه بیرسته هم نگفتی تا بهم نه چیه؟ نه من بیرون دیرم شو یه لحظه بیرون شد و سید گفتم که فعلا کنم هم بشناسی شو تالا نیدم شونه این ستوری بی پیرزن دیگه ستوری بی چی بیدن؟ اشکال نراشته بود میخوای گفتن قصد ازدواج نداری مو آرمان بس نبره الان اومده چی بیره؟ من نرم شو چی من اشناسم شو نه یعنی خواستگار مولیسی فاطمه چه چرده دیروز خب مهندس سرما و آرمان خیلی زون داشت الان یاسر میگه این مشکوچی رو بیبینستی میکن دیروز چی نظم سر آرمان الان ایتر چیزی رو نکن مثلا نرفتم از سرمونه چی بیره چی بیره چه مالا خواسته کنی زینب هم دیر شد زینب هم تند و خبر دام مهندس اومد چند روز رفتم دارگاه زریان پیدا درز نیر بیرامون چه خبر رو بیرام خسته رو بیرام دارگاه پاسگاه چه خبر ایران سلام برام نه خوبی؟ خوبی؟ دامتی؟ سلامت چه خبر؟ دامتی؟ کل بی؟ یه خورده کار داشتم ایدلون دوباره چه خبر خواستی نو بیرم؟ نه هیچ خبر نبی چند باشه؟ یوم 6 ماه پس زینب کرونه زینب امیر نمیتاخشه مهندس تو وقتش مهندس باید دعوت کرده نه امید چند لحظه پیش یه نوع خواستگار مولیسی فاطمه خب زینب را زنگ زده به مهندس اومد یه نوع خواستگار چی مهندس رو بار تیمه دیدم نه نوعی مال که اجر چیزی مشکوچی دیدی خبرم کن الان خیز زینب رفتم خواستگار چی بی؟ شناسیش؟ نه نرمش نه رفت مده اینو زینب گبی زنگ زده به مهندس
خب هیچ خبری نمی باشه لا من سو توی ما همه تاخشه زینب همه تاخشه زر آسه که بخوام یه حرفیت بزنم سکان گوش سید بجلی هر حرفیت که و هر درخواست ایتی گوشش بجلی ایتنا و نفته هم تو هم زینب خب باشه ترفینه آرام باش نه گرامی رو باید بکن هر کاری که هر صحبتی چه گوشش بجلی و نفته اگر خیلی بطیه من ایستخ زنده کنه مجبوری چه به هر چیزی که گوشش بجلی باشه من حرفی ندارم هر چی بیاشی من أريد بيا Sen bakın. Başlarım bunu ben bir نه زنده شو مشکل برخورده شرمون آرام خیلی خوبه وقتی أريد بيا Sonra خیلی زحمت کشیدم به خاطر درسم خیلی سر درسم تمرکز شدم خیلی فکر کردم که باید آینده خیمه بسازم و درسم ادامه بدم کلی هم تلاش کردم ولی تا امتحان ما برم دانشگاه قبول برم فکر میکنم جوابش میدم ولی الان میتونم فکر من نظرش سن راست بشم ولی خانم امپراتور این مدت هم به تیاتر تلویزیون بیان بیشتر ایران سرا داخل سرما بازی کنن تلویزیون چی برد میان داخل شهر تماس روش در راست نی بود خیلی هم خراب بود قابل درست نی حالا داخل شهر پرسجو کنیم تلویزیونی دست میوه عاده پیش اندارم چه پرداخت کنم بسو بیا سر جرمی بسیار بود چه زیاره نغنه سرا
من لفت کنی هم یه دستی بیارم دست درنی که ازت ممنونی سرد جمعی دوتیت فعلا یه تی بود که دستم بود زیارم جرو نبود تا بعدا چه خواند دستم پرو بود یه بهتری بسونم حتما